خیلی ازم سال 16 1945 به دنیا آمدم. خب بعد جوان همه خیلی هریم کل دف مکتبت خیلی پو حکومت مثلا 2 سال هری کلو پو حکومت همچن ارگادل. خب اجون بعد جوانم نشتم نفقه با سالی 1963 سالم شد نشتم نفقه بود. همه سو به زمین هری کنم گو در کویرم همه در کگمینیم کنده مینیم. خب اگزی مشغولیتو بگذارن مثلا کم کم اسبابم گاختو خبات جون من بم همه اگزی گاختو کد. خب خیلی کمتر فکرم کل کمی در کار میسالی همه این رنگم گاختو کمی این رنگ نج استا هری کنی. خب اجون اوستا شوی یعنی اگه خیلی هری بود اوستا شوی. مثلا می فرضم کل خیلی مخجون زای کافچک همه کافچکی تیارم هم تیار نیستم. تیار گاه در کار مهنت کن در کار برای من مخزونو کندهی زونم بکیفونون اگر وزوگ بونی اگر وزوگ نبونی ویدم پویگ همه ویدم پویگ درون. خب پویگ درون ویدم هم کمترک ملایم شده نکفو اگر یک بورت درخت زونی طولی او کفو من ویدم پویگ خی اکم خی نمی چینو و ویگ نمی زونو بعد دیگه نکفو. مثال خیلی او هفته 2 هفته یا ممکن است 1 ماه وابسته به درک چرنگی درک بونی. خب بعد از من زوجت خیلی میگذی فرضم کل اگما کافشک با اگدون همه اگدون نقشم خشدت. خب من همه اکیم رنگم خشد من تخمینا من نسبتا کدادرک طولی زمان پیتخن گلزونید. خب همه اکم اگزی دی من مثل اگزی دیگر طولی من کمان اگزی هم ساقش دوگ نشوست. بعد همه مای پاراگل زونم همه اگمانی اگزی گاهم مطابق دیدمت بعد طولم میگزی اده مثال دفت ما پاولو نسم از من. خب دب همه اده کسان شوسانه ایلایل شوسان همه مثال منم مایگول دا تیار شد زونم همه مایوری همه یور پیتخن کم درک دیگر خیلتر. خب منم زودو که مای در زونم خب همه مایگول طوله همه نبکیفونو همه بعد من زمای گل تیار شد چقدر شد زونی همه من همه مایگل هزی کوی من همه کیم رنگ گاهی ناسی انا زونی همه کنو اکاب زاتی حجم زات تیار شد بعد من ویدی من قاق شد همه دون دیگ من زد طول هم باید قاق شد. بعد قاق شد همه زونون کاغذی نجدکی گل هشتا میده شروع راست سفته من کنی شلابز من کنی زا خریدار با همی او چیزی زا خریدار پیدا کنی. خشروزه شد همه هم خریدار پیدا کنی. هم درباره کفش آیا روی کفشلیز دیوان آیا روی کفشلیز وینیم کفش یا زا کفشک همه جوان کدادر همی کمتر بعضی چیزی ها با همی استفاده اوسو چیزی زا بسیارتر همه که روسی قانون چرپک همه میشنو کفشلیز دوره زونون چیدن. خب زونون ویدون په کوسه یا یگون چیز دیگر با همه
اگمانی استفاده اوسم باینیم کفش لازمی کتا حد بسمان کتا در شو کم تر دسته ایگه کتا در بون حکیم رنگ من طولم خب هم در باره ساختن کفشت مثال من آوی واقع هستم اوسپیر غیان اوسپیر استفاده اوسم برای شدگار کنوک برای زمینی جفت کنون ته غیان مخ کمیز دو کوی شدگار کنون خب اجون امی وانی طولی هم درباره امی طولو کی کفچکت کفچلیزت همه اکن چیزا عینا نگمه جوره ایدگر اوی ربابی طولون عینا نگمه جوره ایدگر حال کنون خب لیکن ربابو هم درکو نشو ربابو یا چورمغز یا چویند خب اجون خای چورمغز ها بوک می در طرف سبیر رگان دانن اونو کمترک وقتی za اگزی دیگه خیلی صدا کنم برای من همه اونو نوازش با رباب با خوب با خب خی همه برای وای طولو بومس عینا نگمه جوره دیگه زمانم سو آلچه کلو وامس آل کنون برای من زا قاق طولو که هیچ وقت نشو قاق بعد ممکن زا زی ایلا نادرست مکسیدو او ارزو وریلو برای من حال کنوک در کار پویک خب ملایم تر شو طولی دو حال کنی دو طولی اد او بروز نشو ادی او کافته شو ده هفته شو مثال همه حکیم رنگ من طولون اینا همه حکیم رنگ هم سو همه تدا چوین دو ابریکوس انا این ابریکوس خای ما مثلا اینا حکیم رنگ یا چه زمان حال کنون همه حکیم رنگ من کنی می فرق من کنی ایدارونی کنی بعد من مای تختایی ویدی مک خب بعد من همه کروست زونی خب خای هم زخمک مای باقاجو خرق همه خای کمترک جور کنی من من سگاخته